یو پسر به BS گیم شو خوش اومدین. توی این ویدیو میرم سراغ تمام تغییرات FC26 نسبت به FC25 که این ویدیو میتونه خیلی بهتون توی خرید بازی کمک بکنه، ولی چون تغییرات بازی امسال زیاده و ممکنه یه مقدار این ویدیو طولانی بشه، زمان بندی این ویدیو رو براتون میذارم داخل دیسکریپشن که هر بخشی رو که دوست داشتید ببینید و راحت تر بتونید موضوعای توی ویدیو رو پیدا بکنید. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. قبل از اینکه بریم سراغ تغییرات بازی توی بخش‌های مختلف، بذارید ویدیو رو با مشخصات مورد نیاز بازی برای PC شروع بکنم که روی تصویر دارید میبینیدش. اگه روی PC بازی میکنید و بازی‌ها رو کرکی میریزید، باید بدونید که بازی‌های EA خیلی طول میکشه تا کرک بشن و اگه میخواید بازی رو روز عرضه بازی کنید، باید به فکر خریدن بازی به صورت قانونی روی PC باشید که خب حتما هم لازم نیست کل مبلغ $70 رو برای خریدن این بازی بدید و روی PC میتونید با مبلغ خیلی کمتر بازی و CD کی اشتراکیشو بخرید و خیلی راحت تر اینجوری میتونید بازی کنید بازیو که خب به صرفه ترم هست. راستی حرف از تاریخ انتشار بازی شد که باید بگم که نسخه استاندارد بازی که کاورش هم بلینگام و موسیالا هستن جمعه 5 مهر ماه منتشر میشه که بعد از چندین سال بالاخره 2 تا بازیکن همزمان روی کاور بازی هستن که البته توی ادیشن‌های مختلف چند تا بازیکن رو داشتیم، ولی روی نسخه استاندارد بازی الان چندین سالی میشه که 2 تا بازیکن رو نداریم و معمولا از یه بازیکن استفاده میکنن برای این کاور، که البته اگه نسخه آلتیمیت و گرونتر بازی رو بخرید میتونید یه هفته زودتر، یعنی توی تاریخ جمعه 29 شهریور بازی رو تجربه کنید که نسخه آلتیمیت ادیشن بازی علاوه بر دسترسی زودتری که بهتون میده، 6000 تا FC پوینت هم بهتون میده که برای اینکه مارکت رو به هم نریزه و بازیکنایی که این ورژن رو میخرن با پول بازی خیلی قوی نشه تیمشون نسبت به بقیه، این پول طی 2 ماه بهتون داده میشه که اگه روی نینتندو سویچ این بازی رو پیش خرید بکنید، این مبلغ 4500 تا FC پوینته که خب خیلی عجیبه که یه مقدار پایینتر مبلغش نسبت به پلتفرم‌های دیگه، که علاوه بر اینا هم سیزن پس سیزن 1 هم بهتون میده و یه دونه پیک آیکان از آیکانایی که روی تصویر میبینیدم بهتون جایزه میده که البته اگه بازی رو ظرفیتی میخرید، تمام این جایزه ها برای ظرفیت 3 بازیه و روی ظرفیت 2 این جایزه ها تعلق نمیگیره بهش، که خب نسبت به سالهای گذشته خیلی جوایز بازی برای خریدن این ادیشن بهتره و به نظرم ارزششو داره برای کسایی که آنلاین بازی میکنن. امسال همونطور که احتمالاً هم میدونید، بزرگترین تغییر توی گیم پلی وجود داشتن 2 نوع گیم پلی توی بازیه که یه حرکت انقلابی توی بازی‌های ورزشی و فوتبالی محسوب میشه، که یکیش گیم پلی سرعتیه و توی آلتیمیت تیم وجود داره و نمیشه تغییرش داد، و یکی دیگه گیم پلی واقعیه که یه مقدار کنتر و با توجه به دنیای واقعی این گیم پلی طراحی شده، ولی توی بخش‌های مختلف دیگه بازی میشه بین این 2 تا گیم پلی سویچ کرد و تغییرشون داد، که البته تغییرات گیم پلی فقط به داشتن 2 تا گیم پلی توی بازی محدود نمیشه و بهتر شدن عملکرد گلرها توی موقعیت‌های مختلف هم جزو تغییرات بازی توی گیم پلیه، که دیگه گلرها کمتر به خصوص روی ریباندا گل میخورن و با سیستم جدید کنترل دیفلکشن با اسکن سیو های حساس گلرهای حرفه‌ای توی دنیای واقعی فوتبال، EA سیو هایی که گلرها با نوک انگشتشون توپو از کنج دروازه در میارن هم به بازی آورده، که این میتونه یه مقدار گل کردن کاشته ها رو سخت‌تر بکنه. باید تا انتشار بازی صبر کنیم ببینیم آیا این اتفاق خیلی میتونه جلوی کاشته ها رو بگیره یا نه. سیستم جدید داینامیک دریبلینگ هم باعث میشه تا دریبل زدن نرمتر و سریعتر از قبل باشه، که امسال برای دسترسی بهتر و راحت تر شدن کنار اسم بازیکن‌ها ویک فوت و اسکیل مووشون رو به همون نمایش میده، که خیلی خوبه برای اونایی که نمیتونن حفظ کنن اسکیل موو و ویک فوت هر بازیکنو، که دیگه با یه نگاه انداختن به این گوشه میتونن اونو متوجهش بشن. و کلاً پاس دادن توی بازی، چه توی گیم پلی سریع چه توی گیم پلی واقعی، سریعتر شده در کل.
توی بازی موقع رسیدن توپ به بازیکنمون توی FC25 نمیتونستیم بدن رو ستون کنیم که به لطف سیستم آف بال شیلدینگ میتونیم بدون اینکه توپو داشته باشیم هم به حریفمون فشار بیاریم و بدن بزنیم بهش، که یکی از تغییرات خیلی خوب توی حفظ توپ میتونه باشه. این تغییر توی بازی یکی از تغییرات بزرگ و بحث برانگیز گیم پلی امسال حذف شدن تایم فینیشینگ از بازیه که الان چندین سالی میشد که توی بازی وجود داشت، ولی امسال EA تصمیم گرفت تا حذفش کنه و امسال با 2 بار زدن دکمه شوتی که میزنید به صورت زمینی زده میشه، که هیچ فرقی نمیکنه که شوتی که میزنید معمولی باشه، پاور شات باشه یا حتی ضربه سر. اگه 2 بار شوت بزنید شوتتون به صورت زمینی زده میشه، که این تغییر تعداد شوت‌های بازی رو 2 برابر میکنه و میتونه یه گیم پلی تغییر دهنده توی بازی باشه. به طور کلی تمام بیسیکای بازی دوباره تعریف شدن و تغییر زیادی کردن. یکی از بزرگترین مشکلات بازی توی FC25 برگشتن توپ به حریف بعد از زدن توپ بود، که امسال این مشکل کاملا برطرف میشه و با زدن توپ کامل میتونیم توپو پس بگیریم، که زمانبندی برای زدن توپ امسال یکی از مهمترین کارهاییه که باید توی گیم پلی انجام بدید و اگه به موقع توپو بزنید حتما میتونید توپو صاحب بشید و دیگه خبری از برگشتای احمقانه به پای حریفتون نیست. یکی دیگه از مشکلات رومخی که توی بازی حل شده سایه استادیوماست، که میتونیم اونا رو از توی تنظیمات بازی خاموش یا روشنشون بکنیم، که این خبر میتونه به خصوص برای آنلاین پلیرها خیلی خبر خوبی باشه. امسال همچنین 5 تا پلی استایل جدیدم توی بازی داریم و یه سری پلی استایل که از قبل داشتیم هم حذف شده، که پلی استایل پریسیژن هدر باعث میشه تا بازیکن‌ها ضربات سر قوی‌تر و دقیق‌تری توی بازی داشته باشن، که با این پلی استایل دیگه خبری از خطا رفتن ضربات سر نیست و قرار ضربه‌های سرمون درست مثل چیزی بشه که توی FC24 داشتیمشون، که اگه بازیکنی که باهاش هد میزنید این پلی استایل رو داشته باشه میتونه خیلی خوب ضربه سر بزنه. پلی استایل این فورس باعث میشه تا بازیکن با توپ و بدون توپ بتونه بدنش رو بهتر و قوی‌تر مقابل بازیکن حریفتون ستون بکنه، که بازیکنایی مثل ارلینگ هالند این پلی استایل رو دارن و خیلی سخت میشه توپ ازشون توی نوک حمله گرفت با توجه به این پلی استایل و با بدنشون میتونن مدافعتون رو از جریان بازی خارج بکنن. پلی استایل اریال فورترس مخصوص نبردای هوایی و پرشای بلنده که احتمال میره این پلی استایل رو بیشتر مدافعات توی بازی داشته باشن. پلی استایل گیم چینجر هم جایگزین پلی استایل فلیر شده که میتونیم باهاش پاسای نمایشی بدیم. پلی استایل اینونتیو هم جایگزین تریولا یا همون بیرون پای خودمون میشه که بازیکن‌ها فقط با داشتن این پلی استایل میتونن بیرون پا بزنن و اگه این پلی استایل رو نداشته باشن دیگه خبری از بیرون پا زدن نیست. پلیر رولای جدیدی هم مثل باکس کراشر به بازی اومدن تا توی چیدن ترکیب دستمون بازتر باشه توی بازی. هرچند که ترکیب چیدن توی بازی هنوز مثل پارساله که یه مقدار سخته، ولی با اضافه شدن این پلیر رولا میتونه خیلی بازی تاکتیک پذیرتر از قبل باشه که چیزیه که هممون لازمش داریم. مود جدید و جدایی هم به بازی اومده که توش میتونید گلر باشید و توی بخشای مختلف مثل کلابز و کریر مود بازی میتونید این کار رو انجام بدید. اما بریم سراغ کریر بازی که بهترین بخشی که بهش اضافه شده منیجر لایوه، که بخشیه که توش میتونیم عملکردی که تیم‌ها داشتن توی واقعیت رو بازسازی کنیم و بهمون با توجه به عملکرد تیم‌ها توی واقعیت چالش و چالش میده و با قبول کردن چالش و انجام دادنش بهمون جایزه‌های مختلفی میده که کیت و لباس کلاسیک تیمی که باهاش بازی میکنیم هم جزوشه که خیلی فوق‌العاده است که این لباسای کلاسیک بالاخره به بازی برگشتن. هرچند هنوز اطلاعاتی در دسترس قرار نگرفته که این لباسا رو میتونیم توی بخش کیکاف بازی هم استفاده بکنیم یا فقط به بخش کریر محدود میشن، ولی حضورشون توی بازی حتمیه. در مورد این بخش خیلی سوال پرسیده بودید که آنلاین یا نه، با اینکه هیچ اطلاعات دقیقی در این مورد منتشر نشده، ولی با توجه به اینکه به طور ماهانه قرار این بخش آپدیت بشه و ابجکتیوایی که
تغییر میکنه طبق واقعیت به بازی اضافه بشه، پس به اینترنت لازم داره. ولی اگه بازی رو آفلاین بریزیدم قطعا یه سری ابجکتیو براتون از قبل اونجا حضور داره، ولی خب اگه به اینترنت وصل نشید بروز نمیشن. فقط بخش دیگه ای هم برای مربیا به بازی اومده که یه جدول برای مربیاست که بهش منیجر مارکت گفته میشه، که مربیا با عملکردشون اخراج میشن و قرار نیست مربی تیما ثابت بمونن و تغییر میکنن. بعد از اخراج شدن هر مربی هم یه نفر موقتی میاد جاشون تا مربی بهتری برای تیم پیدا بشه، درست مثل چیزی که توی واقعیت داریم. از توی این بخش منیجر مارکت هم میتونید تیم بعدیتون رو انتخاب بکنید و تیمایی که مربیشون در حال اخراج شدنه رو میتونید جاشون رو بگیرید. بخش ساخت کیت بازی توی کریر هم دچار تغییراتی شده و لباسای جدید و بیشتری بهش اضافه شده تا بتونید انتخابشون بکنید. و یکی از تغییرات خوب این بخش هم اضافه شدن آیکانا به بازیه که میتونیم یه تیم با آیکانای بازی بسازیم و باهاشون کریر رو شروع کنیم. تیمی که میسازیم هم میتونیم آیکاناشو خودمون به طور جدا انتخاب کنیم که چه آیکانی رو میخوایم. راستی بحث از آیکانای بازی شد، تقریبا هر آیکانی رو که پیش بینی کرده بودیم که امسال به بازی میاد قراره به بازی بیاد و امسال خیلی لیست آیکانا فوق العاده است. از زلاتان، اینیستا، کان، کروس و الکس مورگان گرفته تا فرانچسکو توتی و مارسلو کیلینی از آیکانای جدید بازی هستن که اگه بری توی پیج EA هر هفته آیکان جدیدی رو رونمایی میکنن ازش. توی کریر کاتسینای جدیدی هم از قبل بازی و بین بازی و حتی امضا کردن قرارداد به بازی جدید اضافه شدن که یه سریشون رو توی تریلرهای بازی دیدیم و بقیه‌شون رو برای دیدنش باید تا انتشار بازی صبر کنیم، که گیم پلی واقعی به طور اختصاصی برای همین بخش کریر به بازی اضافه شده. ولی اگه نخواهید گیم پلی بازی واقعی باشه میتونید اونو از تو تنظیمات عوضش بکنید و اجباری نیست بازی کردن با گیم پلی واقعی توی این بخش. یکی دیگه از تغییرات کریر که اونو داینامیک تر میکنه اضافه شدن اتفاقات غیر قابل پیش بینی به اونه، که بیش از 40 تا سناریو رو EA به بازی اضافه کرده تا تجربتون رو واقعی تر کنه. مثلا ممکنه تیمتون با خوردن غذای مسموم قبل از بازی مشکل پیدا کنه و تاکتیکتون لو بره، یا پارتی شب قبل بازی باعث بشه تا بعضی بازیکناتون بازی که دارید و حتی از دست بدن، یا با تصمیم اشتباه توی دادن حقوق بیشتر به یه بازیکن خودتون رو توی دردسر بندازید و با لو رفتن قرارداد اون بازیکن بقیه بازیکنای تیمتون اعتصاب میکنن و پول بیشتری ازتون میخوان، که این ویژگی خیلی فوق العاده است. هر چند مقدار رخ دادن این اتفاقات غیر قابل پیش بینی توی بازی قابل تنظیمه و میتونید حتی کلاً خاموشش کنید، که امسال قرارداد بستن با بازیکن‌ها رو هم میتونید بذارید به عهده خود هوش مصنوعی اگه نمیدونید چه مبلغی باید به هر بازیکن بدید، که اینجوری بازیکن‌ها هم قرار نیست اعتصاب بکنن. برای خرید بازیکن‌ها هم امسال میتونیم مستقیم از جدول گلزنا اقدام بکنیم و پتانسیل هر بازیکن قراره کنار اسمش نوشته بشه که تا چه ریتی قراره اوورال اون بازیکن بالا بره، چیزی که پارسال هم با روشی که گفته بودم میتونستیم تشخیصش بدیم، ولی امسال دیگه مستقیم نوشته اوورالی که قراره بهش برسه رو. اما کریر پلیر هم بدون تغییر نمونده و آرکیتایپ ها که با الهام از آیکانای بازی به بازی اومدن جایگزین درخت مهارت ساده‌ای شدن که توی چند سال گذشته توی بازی داشتیمش، و با گرفتن XP میتونیم آرکیتایپامون رو افزایش بدیم و بیشترشون کنیم. همچنین اوریجین استوریا که پارسال توی بازی معرفی شدن که نحوه شروع کریرمون رو تعیین می‌کردن هم امسال به تعدادشون اضافه شده تا نحوه شروعتون و تاثیرگذاریتون توی فضای مجازی رو تعیین بکنه. اگه یادتون باشه توی FC25 آکادمیتون توی بخش راش بازی میکرد که توی FC26 استادیوم‌های جدیدی برای این بخش در نظر گرفته شده، ولی هنوزم ساختار اصلی و کلیش مثل چیزیه که توی سال گذشته داشتیم. امسال دیتای سالای قبل توی کریرم قابل بررسیه که واقع گرایانه بودن کریر هدف اصلی سازنده های بازی بوده که از
تغییراتی که توضیح دادمم میشه کاملا متوجه شد که خیلی واقعی تر شده کریر نسبت به FC25. بخش راش توی التیمیت تیم هم دستخوش تغییراتی شده و اگه بازیکنی بازی رو توی راش رها بکنه کول داون میگیره و بازی بعدش رو از دست میده توی راش، که کلا تغییرات التیمیت تیم فقط در جهت مثبت بوده و تغییرات زیادی هم داشتیم که مهمترینشون کمتر بودن پروموهای بازیه و EA میخواد پاور کرو کنتری نسبت به سالهای گذشته داشته باشه، که اگه نمیدونید یعنی چی باید بگم که توی FC25 با زیاد بودن ایونت های بازی و اضافه شدن کارت ها با ریت های بالا همون اولای بازی باعث شد بازی خیلی زود دد بشه، ولی توی FC26 قرار کارت های گلد تا مدت نسبتا طولانی قدرت خودشون رو حفظ بکنن توی بازی. توی FC26 اگه حریفتون بازی رو قبل از اینکه کامل تموم بشه به هر دلیلی ببنده، شما برنده بازی میشید، که یکی دیگه از مشکلاتی بود که امسال حل شده. داخل دیویژن رایوالز توی هر بازی بهتون ابجکتیوی به اسم باونتی داده میشه که با انجام دادنش همون بازی ریواردش رو میگیرید و با برد پشت سر هم امتیازی که میگیرید 2 برابر میشه، که اینجوری راحت تر میتونید ریوارد هفتگی رو بگیرید. چک پوینت های رایوالز هم همیشگی نیستن و با زیاد باختن از روی چک پوینت ها هم برمیگردید عقب، و قرار بخش فوت چمپ بازی برای دیویژن 6 به بالا باشه و دیویژن های پایین تر توی بخشی به اسم چالنجرز رقابت میکنن تا بازیکن های همسط به همدیگه بخورن و بخش پلی آف چمپیونز هم از بازی حذف شده. همچنین توی التیمیت تیم میتونیم 2 تا اِوولوشن رو همزمان انجام بدیم که گیم پلی رقابتی و سرعتی بازی هم به طور خاص برای این بخش آنلاین بازی طراحی شده و برخلاف بخش‌های دیگه که گیم پلی قابل تغییره، بخش آنلاین و التیمیت تیم بازی رو فقط باید با گیم پلی سرعتی تجربه کنیم. داخل التیمیت تیم بخش جدیدی هم به اسم لایو ایونت ها اضافه شدن که داخلش یه بخش به اسم تورنمنت وجود داره که با باختن ازش حذف میشید و بخش دیگه‌ای به اسم گانتلنت بهش اضافه شده که برای هر بازی باید ترکیبتون رو تغییر بدید و با باختن ازش حذف نمیشید و عملکرد کلیتون داخلش مهمه و با توجه به اون بهتون ریوارد میده. خب بچه‌ها، اینم از این ویدیو ریز و درشت تغییرات FC26. امیدوارم بهتون توی خرید بازی کمک بکنه این ویدیو. حتما بهم بگید که امسال بازی رو میخرید یا نه و به نظرتون میتونه عملکرد خوبی داشته باشه FC26 نسبت به FC25 یا نه. نظرتون رو حتما توی کامنت ها برام بنویسید و تا ویدیوهای بعدی catch you later boy.